اولین سوال اساسی زندگی حاصل زل زدن به آسمون شب توی پنجمین تابستون عمرمه. چرا ستاره‌های شب نمی‌افتن؟ کی اونا رو تو آسمون نگه داشته؟ و امروز از روی نردبون 65 سالگی به کوه پرتش‌های پاسخ گرفته و نگرفته خودم نگاه می‌کنم. فقط حجازی تو زمین ما هست در برسره حمید علی دوستی از پاسه استفدایی حسنه روشن کنارش پنجلی رو داره سلطانی جلوی دروازه و توی دروازه پاس کنید گل اول هما از زرده حمید علی دوستی کنه از بای من آقا جان هم و گل حمید علی دوستی هست که از فرصتی که شاید خلاصه زندگی وردشیم تو این لحظه ثبت شده. دویدن، پرواز کردن، جوانی، برند نسل ما، سیبیل. چقدر خوبه که تو عکس ها میشه در سکوت صدای فریاد رو تماشا کرد. این فقط یه لحظه قبله. اما دیگه این عکسی با همه اون حرفا نیست. زندگی همین جوری عجیبه. لحظه در اوج و لحظه در عزیز. صدا رفت ترک 11. حمید علی دوستی به نظر من فوتبالیست کاملا متفاوتی بود. ما فوتبالیست نخبه یا الیت کم داشتیم. از اون بچه‌هایی بود که زندگیش خلاصه می‌شد در کتاب، موسیقی و فوتبال. ولی کتاب همیشه دستش بود و ما وضعیتش می‌گیم فیلسوف بابا ولن کام. فارغ از این که من دخترشم، فقط بخاطر اینکه خیلی می‌شناسمش اینو میگم. من به ندرت دیدم آدمی که انقدر درست کار باشه. شاید اینو هیچ وقت به خودش هم نگفتم، جایی هم نگفتم، ولی همیشه دوست داشتم شبیه، اگر قرار بود شبیه فوتبالیستا باشم، شبیه حمید علی دوستی باشم. خودش خیلی افتخار میکنه به اینکه کارت زرد نگرفته هیچ وقت. اینو هی میگه، منم میگم باورم نمیشه تو خالی میبندی، ولی میگه من نگرفتم و شما هم نباید بگی 5 تا گرفته چون اون ناراحت میشه. منتها واقعا کارت زرد رو نمیگیره تو زندگیم. حمید علی دوستی اگر یه بازیکن هم اندازه خودش در کنارش باشه، بازده علی دوستی به مراتب بیش از اینها هست. توانایی های فراوان داره. یکی و تنها هست علی دوستی. اگر یه بازیکن تنهایی، نمیتونم بگم انتخاب من بوده یا سرنوشتم، اما آشناترین همدای من در زندگیمه. تنهایی با بی کسی فرق داره. یه خانواده دوست داشتنی دارم، کلی دوست با معرفت، یه عمر خاطره تلخ و شیرین و البته دلخوشی هایی که برای گپ زدن باهاشون ترجیح میدم تنها باشم. خسته نباشید. ضمن معرفی خودتون بفرمایید عضو کدوم باشگاه هستید و در چه پستی بازی میکنید و چند سال سابقه ملی دارید؟ من حمید علی‌دوستی، عضو باشگاه هما و حدود 12-13 سال سابقه بازی دارم. هما اولین باشگاهی من نبود. فوتبال من از توی راه برگشت از مدرسه شروع شد. تهران جوان مصممترم کرد و دارایی شروع بازی‌های رسمی من در لیگ فوتبال ایران بود. ما هولوش میدون خراسان زندگی میکردیم. اونجا همه میخواستن فوتبالیست شن. منم عاشق فوتبال بودم. رویای فوتبالیست شدن داشتم. همسایه دیوار به دیوارمون کاپیتان تیم ملی بود، پرویز قلیچخانی، کس که صدای تمرینای خونگیش همیشه توی گوشمون بود. حالا من همبازی اون تو تیم دارایی بودم. 13 پدر سال 54 نشانی از نحسی برای من نداشت. فردای اون روز انتظارم برای اولین تجربه توی لیگ به پایان رسید. بازی مقابل تاج با کلی ستاره. تاج رو بردیم. پایان این دیدار
با حساب 1-0 به سود دارایی و 2 امتیاز برای این تاریخ اردوی تیم ملی جوانان با روز کنکور تداخل داشت. ترجیح خانوادم ادامه تحصیل بود. یادم نمیره سال بعد چندین برابر تلاش کردم تا بازم به تیم ملی دعوت شم. این بار به عنوان دانشجوی ترم 2 رشته مخابرات راهی تیم ملی جوانان شدم و قهرمانی آسیا رو تجربه کردیم. برای کرمتری، برای مشتری یوسفی، من گوشچپ بودم و اصلا اولویتم گل زدن نبود. یارشونو کرده. حالا حمید علیدوستی خوب پاسه محسن یوسفی رو کروش کار میکنه و یک موقعیت خوب و یک گل. حمید علیدوستی رو پاس خوب محسن یوسفی در دقیقه 41 مسابقه اولین گل این بازی رو به نفع تیم دارایی وارد دروازه ملوان بندر پهلوی میکنه. گلزنی شیرینه، اما من توی گلسازی و حرکات پا به تو تبحر بیشتری داشتم. بازی مقابل تیم‌های پرهوادار انگیزه مضاعفی به من میداد. اولین گلی که توی بازی بزرگ باشگاهی زدم مقابل پرسپولیس بود. بعد از اون گل ورزشگاه ساکت شد. من عاشق سکوتم. سکوت استادیوم مملو از تماشاچی آغاز فریاد تیم‌های کم هواداره. ما تیم ملی جوانان قهرمان آسیا شدیم. حشمت خان مهاجمانی مربی تیم ملی جوانان بود اصلا که حالا 10 سال پشت هم قهرمان آسیا شدن تیم جوانان. حشمت خان وقتی که قهرمان چیز شد و اینا منصوب شد به عنوان سرمربی تیم ملی ایران. تیم ملی ایران میخواست برای راهیابی به جام جهانی آرژانتین مقدماتش انجام بده. وقتی که خب اسامی تیم ملی رو دعوت کردن، چند تا از بازیکنهای خودشو حشمت خان، خیلی بازیکنای خیلی خوبی هم تیم ملی جوانان، ماها رو دعوت کرد به با تیم بزرگسال. وقتی که انتخاب شدم 2-3 شب نخوابیدم اصلا. خیلی برای ما خیلی جالب بود که ما تیم بزرگسال داره میخواد راه پیدا کنه به جام جهانی آرژانتین و ماها رو هم رو دعوت کرده بودن که حتی 2 تا بازی مقدماتی جام جهانی هم به ما رسید. هم عربستان رو 2-0 بردید با تیم امید، هم کویت رو با تیم امید اون توی کویت بودیم که آقای زاگالو مربیش بودش. من آدم رویا پردازیم. میتونم بگم یه زندگی موازی توی خیالم دارم. تصور کنین توی 21 سالگی وسط صف تیم ملی کشورتون ایستادین. عکاس‌ها تکاپوی ثبت شیرین‌ترین لحظه عمر شما رو دارن. و بازیکنان حریف برای تبریک افتخاری که کشورتون کسب کرده از هم سبقت میگیرن. این خود حس لذته. لحظاتی که هیچ وقت توی زندگی خیالیم هم ندیده بودم. حالا من بیشتر از قبل عاشق فوتبال شده بودم. از نظر من حمید یه آدم کاملا چند منظور است. یعنی ببینین ما بچه‌هایی داریم تو فوتبال که واقعا فوتبالیستای خوبی هستن، ولی همینو بلدن، یعنی کار دیگه بلد نیستن. حمید صرفا یه فوتبالیست نیست، یه فوتبالیست روشن فکری که خب خیلی کم تو فوتبال ما پیدا میشه. 100% ورزشی نبود، ویژگیش اینه. یادم متفاوت هست و بود از این حیث که ما خیلی کم میبینیم که فوتبالیستا اینقدر علاقمند باشن به هنر، به کتاب، به فرهنگ. و اصلا هم شعاف نیست کاری که حمید علیدوستی میکنه. من خودم قشنگ یادم اون موقعی که هر وقت من میرفتم کتاب فروشی ابن سینا تو شهره که قبل اونجا میدیدم باشه گوشه نشسته و دوست خودش کتاب میخونه، بعد کتاب های خیلی نخبه پسند، نه که کتاب مثلا قورباغه رو قورت بده این چیزا، نه واقعا کتاب های خیلی الیت تور رو ایشون مطالعه میکرد. امروز دوشنبه 22 شهریور ماه و روز گشایش 7th دوره مسابقات فوتبال جام ملت های آسیا هست. نوبت به اولین تیم میرسه که ایران قهرمان 3 دوره پیاپی جام ملت‌های
آسیا. بچه های دلاور ما سه بار قهرمان آسیا شدند. باز هم کویت، باز هم دلهروی شیرین بازی برای میهن، و باز هم حس خوشبختی، تکرار تجربه فتح دروازه حریف با پیراهن ملی. همه اومدن توی زمین کره، فقط حجازی تو زمین ما هست. فرصت و توی دروازه در برسر حمید علی دوستی از پاس استثنایی حسن روشن در 27 دقیقه مسابقه دروازه کره رو به روی بچه های ما. دلچسب‌ترین گل ها با ضربه سر به ثمر می رسن، چون برای رسیدن به توپ محکوم به پروازی. در اوج بالاتر از همه سر به توپ می سایی و بر روی زمین نتیجه اون پرواز رو جشن میگیریم. مسابقه رو اینجا بچهای ما یکیش جلو میفتن. حالا باز زمینی فرصت برای دانای فردا توی دروازه. نرشگر سر حال بازی میکنه، بهتاش توی دروازه. حالا با این حساب و تا این لحظه ما در دور نهایی قطعا خواهیم بود. یعنی شما شانس قهرمانی ایران رو چقدر میبینید در این مسابقه؟ من 199. اون یه درصدش دیگه بابا چیه؟ اتفاقات دیگه، اتفاقات غیر منتظره. بله. یک ایستگاه مانده به تجربه کره‌ای هنرنمایی میکنه. ناگهان شنیدن صدای کریه‌ترین واژه. 10 دقیقه تنها به پایان جنگ. ما دیدیم شرایط اون جایی که بودیم اسکان داشتیم فرق کرد. یه تعداد آدم اومدن. آیه تو شمس اومد گفت یه خبر بد دارم براتون. با اخباری که میامد اونجا که ما نمیدونم اهوازی گرفتیم، آبادانی گرفتیم تو مسیر تهرانیمون، گفتن ایران جنگ شده، ایران تهران رو زدن. گفتیم چی جنگ شده تهران زدن؟ این چی؟ اعصاب همه خراب بود. هیچ کسی شاید خیلی به فوتبال نمیتونست فکر بکنه، ضمن اینکه هیچ نوع ارتباطی هم نمیتونستیم با ایران داشته باشیم، همه خطوط قطع بود. تهران اگر صدای منو میشنوید جواب بدید. تهران صدای منو میشنوید؟ مخلصم قربان. اینجا والا تبلیغات زده ما زیاده، ما فقط نگران این بودیم که به اصطلاح فرودگاه مهرآباد چجوری شده وضعش، چون این بچه ها خیلی نگران شدن. همزمان این اتفاق خیلی جالب، برادر آقای حسن روشن لب مرز سربازه، ایشون هم شهید میشه و نه میذاشتن کسی بیاد که اطلاعاتی بگیریم، نه ما میذاشتن بریم بیرون. و این رادیوشون میگه که نمیدونم اینا در خرمشهر و آبادان نفوذ و اینا دارن. این چجوری بوده؟ آیا هست صحیح غلطه؟ انشالله که هممون پیروز باشیم. به هر حال به نیمه نهایی رسیده بودیم و حالا باید با کویت میزبان بازی میکردیم. میزبانی که در جنگ حامی صدام بود و شرایط رو برای ما اسفبار کرده بود. بزرگترهای تیم تلاش برای حفظ روحیه داشتن. حالا با توجه به وضعیت تیم ما و کویت، شما نتیجه مسابقه رو چی پیش بینی؟ من نتیجه مسابقه رو به نفع خودم پیش بینی میکنم. بچه ها گیج به نظر میان توی زمین و نگرانی حتی خواب شبونه رو از بچه ها گرفته بود. فقط جسم ما توی زمین میرفت و قلب و روحمون سمت ایران. آسیا باورش نمیشد که ما مقابل کویت ببازیم. اونا حتی حراف داشتن که تا پایان وقت قانونی با ما بازی کنن. شکل میگیره منتها فرصت تنگه و عجیبه که داور مسابقه حتی وقت قانونی رو هم نگه نمیداره و زودتر از 45 دقیقه سوت پایان رو به صدا در میاره. بعد از اون بازی خبرهای بهتری از ایران رسید. سوم شدی. گل سوم ما وسیله حسین فرکی. به علت شرایط جنگی از راه زمینی و از خاک ترکیه به ایران برگشتیم. شب هم رسیدیم تهران، جام سومی رو هرده بودیم، گفتن خاموشیه تو میدان آزادی. دیدیم همه جا تاریکه، هیچ چراغی، هیچ جا روشن نیست. خب ما مادت نداشتیم، جنگ نکرده بودیم که، هیچ نمیدونست چیه دلیل چیه. قرار بر این بود که تو مسیر خیابان انقلاب هر کی هر جا میتونه پیاده بشه.
پس از وقفه نسبتاً طولانی سرانجام مسابقات فوتبال باشگاه‌های تهران بعد از ظهر پنج شنبه طی مراسم خاصی در ورزشگاه شهید شیرودی تهران آغاز شد. بعد از انقلاب من به تیم هما آمدم، ولی مدتی خبر آنچنانی از فوتبال باشگاهی نبود. سال 60 اولین دوره مسابقات باشگاهی تهران برگزار می شد. فوتبالیست فوق‌العاده، فوتبالیست کامل، هم تکنیکی بود، هم رو هوا خوب بود. اگه بخوایم واقعا مثال بزنیم، چون من خیلی یادم نیست ولی یادم هست دیگه، چون من دهه 60 بازی خیلی پخش نمی‌شد درست حسابی، اونقدر که همه بازی‌ها پخش الان میشه اون موقع بازی‌ها نمی‌شد خوب رصد کرد، ولی اینکه همیشه پا به تو حرکت می‌کرد، سرعت بسیار خوبی داشت، سر می‌زد، یه چیز تو مایه‌ای چه می‌دونم مثلا زلاتان تور یا مارکو فان باستن تور فوتبالش بود. شیوه بازی تیم هما به همین شکلی هست که الانم بازی میکنه، میاد وقتی توپ از دست میده داخل زمین خودش دفاع میکنه و وقتی میده فاضلی شد بنای ضد حمله رو روی دو مهاجم خودش میریزه و این وقتی یه توپ بلند میرزه علیدوستی از سرعتش استفاده میکنه و ضربه آخر خودش رو میزنه. علیدوستی تکنیک عالی، علیدوستی باعث میشه توپای خوبی رو بتونه ساخته و پرداخته بکنه. از نظر کارهای فردی کلاسش بالاتر از تمام بود. علی دوستی حالا همه رو ولو میکنه اون وسط. حمید علی دوستی یه لحظه فرصت. حالا برای علی دوستی یه پاس خوب از نراقی، یه بار دیگه فرصت. تو میره علی دوستی، یه بار حمید علی دوستی، خود علی دوستی حرکت میکنه. علی دوستی دو میزنه، یک دو، علی دوستی عبور میکنه از یه بار دیگه، علی دوستی خودش سه تا میره که جا بزنه، یه حرکت جالب دریپ میزنه، یه توپ خوب برای حمید علی دوستی که علی دوستی حرکت میکنه، حمید علی دوستی، حمید علی دوستی برای علی دوستی، یه پاس خوب برای حمید علی دوستی، علی دوستی، حمید علی دوستی، یار شماره 11 تیم هما. اولین تجربه یک بازی بزرگ در آزادی، شبی که به مرور فرصت‌های فتح دروازه در دنیای خیال صبح شد و حسی که تداعی سمفونی بتوون با تماشای همخوانی هواداران رقیب گره خورد. در این لحظه توپ روی دروازه فرستاده میشه برای حمید علی دوستی که اولین گل خودش رو وارد دروازه تیم استقلال میکنه. حمید علی دوستی با پای چپ توپ به تور نشست و مومان شیرین شادی تنین انداز شد. استادیوم رو همینجوری که میبینید به وجد میاره. نیمی از ورزشگاه غرق سکوت و هواداران رقیب رقیب هوادار ما. تو رخکن همیشه صحبت هایی که حالا اون موقع خدا به امروز های پوریدری بودن یا ناصر خان بودن، تأکیدشون برای این بود که حمید علی دوستی رو یکی وقتی فوتبالی بگم به شما، یکی میره روش بگیره حتما دوتا پوشش داشته باشه پشتش. فاصله بین هافبک و فوروارد، هافبک و دفاع ایجاد نشه. فاصله بشه، علی دوستی خوب کار میکنه، یه تنه توپو بگیره جدا میشه از خط دفاعی ما. چون حمید عرض کردم به حالت ماهیوار اینجوری میرفت، جز معدود فوتبالیستای ایران بود که از هر دو طرف عریف دریپ میزد. یعنی نمیتونستی آنالیزش بکنی که بگی فقط از سمت چپش میره، چپو ببندی، چپو میبستی از راست میرفت. بعد گام خیلی بلندی داشت و خیلی زود وقتی از بعد از خط سانت صاحب توپ میشد با برداشتن دو تا یار با گلر تک به تک میشد. همیشه اینجوری به ما گل زد. حمید علی دوستی برای نقوی خودش دریافت میکنه. حمید علی دوستی توپ رو از جلوی پای مراغچیان جلو میبره و جلو میره و میرفت که وارد دروازه بکنه که ناصر اعجازی با یک عکس العمل خیلی خوب این توپ رو میزنه. اولین فصل بازی برای هما تو اما اولین تجربه قهرمانی شد، فقط با یک شکست. همه چی آماده برای فصل جدید بود که چندین بازیکن اصلی تیم از جمله مهاجمین نوک هما از باشگاه جدا شدن و حالا بهمن‌خان فروتن تیمی را تحویل گرفته بود که مهاجم نوک نداشت.
ما نوک حملمونو از دست داده بودیم و دنبال نوک حمله میگشتیم. من برگشتم گفتم که خب همین حمید علیسی هافبک چپ بازی میکنه، اونو میذاریم نوک حمله. حمید و احمد سنجری همیشه با هم بودن، باز اینا پشت سر من نشسته بودن. حمید برگشت که من فصلی 3 گل میزنم، حالا قرار گلزن این تیم بشه. ما اومدیم و قرار برای این گذاشتیم که بعد از هر تمرینی که همه میرن بیستیم و اضافه بر سازمان کار کنیم تا حمید گلزن بشه. حمید گلهای زیادی زده بود، بعد از یه مدت تو بازی‌های دوستانه این طرف اون طرف 87 گل زده بود. من یک علاقمندی خیلی عجیب کتاب دارم از زمان کودکیم، یه علاقمندی به خود فیزیک، به خود جنس، به خود بدن کتاب دارم، یعنی خود کتابو خیلی دوست دارم، خودش ورق زدنشو خیلی دوست دارم. هر خونه‌ای هم که رفتم یه کتاب فروشی نزدیک کنارم بوده، لحظات فراغتم اونجا میگذرونم، خیلی برام لذت بخشه. پرسه دادن تو کتابا، وقتی تو کتابخونه که میای قفسه‌ها خودش طبقه بندی شده، شما ژانر سینما داری، ادبیات داری، رمان داری، روانشناسی داری، فلسفه داری، بعد وقتی که همه اینا رو یک پرسه تو بین اینا میزنی، واقعا این هستش که هر هفته یکی دو بار حتما در میزنم به شهر کتاب. اگه چیز جدیدی از یک نویسنده یا یک فیلسوف یا یک چیزی باشه که تازه چاپ شده باشه، انتشار شده، بی نهایت خوشحال میشم حتما تو اون هفته که میتونم که اونو مطالعه بکنم. حالا میزنن ضربه سر رجبی، توپ رو دور میکنه، از پای مناقچیان هم خانمانی واژه غریبی برای من نیست. نمیدونم این چندمین خونه یه که بهش کوچ کردم. اما خوب میدونم که هیچ جا مثل خونه واسم شیرین نیست. خونه هندسه آغوش مکعب پناه. این که سند خونه هایی که توشون زندگی میکنم به نام من نیستن اصلا اصلا مهم نیست. مهم اینه که خونه جوری باشه که توش حالم خوب باشه، شبیه خودم باشه. همیشه به هم میگفتن که چجوری میتونی که اینقدر مثلا توی خونه بتونی که مثلا ماها و اینا بتونی بشینی مثلا تنهایی و چیز کنی. من خیلی راحت بشون بدم، من تنها نیستم مثلا تو خونه، واقعا دارم میگم، این خیلی حس عجیب غریب. مثلا تنها نیستم اینجا، مثلا زمانم کم میارم، به خاطر که شما نمیدونین که وارد چه عرصه و جهانی میشین این کتاب، این ادبیات داستانی، همین فلسفه که من گفتم، حتی شعر. خیلی اصلا انقدر این عرصهش انقدر شما پنجره‌های عجیب غریبی براتون باز میشه اصلا رو به خیلی از دنیاهای ناشناخته، که من بعضی موقعا که واقعا دارم میگم، وقتی دارم مطالعه میکنم یا فن دارم میخونم، اصلا به یهو میبینم گرسنمه، بعد میبینم که مثلا من 10 صبح، مثلا 5 بعد از ظهره، مثلا نفهمیدم بعد نهار بخورم. سلام. دخترم زیباترین موومان سمفونی زندگیمه، رفیق تنهاییام. مدتی صداش میزدن دختر حمید علی دوستی و نسل امروز منو با اسم پدر ترانه میشناسن.
به وجودش افتخار میکنم، نه فقط برای درخشش توی عالم سینما، برای اینکه یک انسان واقعیه، یک ترانه دلنشین. من همیشه شاهد این عشق وحشتناک خودش و دوستانش به سینما بودم و جمعای سینماییشون و جلسه های فیلمشون و اینکه این فیلم ها رو یه جوری رد و بدل میکردن و دست هم میرسوندن، پوسترهایی که خیلی دلش میخواست جمع بکنه، هر چیزایی که به در و دیوار خونه هم بود. من میفهمیدم که خب این یه جهان مفصل خیلی جدیه که مال بابامه. یعنی برای من اینجوری بود که من برام علاقه خودم رو پیدا بکنم، این که مثلا یه چیزی که مال با زیاد توجهی بهش نمی‌کردم، منتها همش باش روبرو بودم، همش با صحبت‌های اینا روبرو بودم، با اون و با اون فیلم‌ها و به شکل اتفاقی گاهی اونا رو می‌دیدم. از هنرستان موسیقی اومده بودم بیرون و مدرسه عادی درس می‌خوندم و خیلی ناراحت بودم از این قضیه و دلم خواست یه کار هنری انجام بدم ولی نمیدونستم چی. بین مجله فیلم‌های خودش همینجوری گشتم تو این تبلیغاتی که تو این صفحات این مجله فیلم‌ها بود و تبلیغ کارگاه بازیگری آقای تارخو دیدم، گفتم منو ببر اینجا. بعد یه چیزی میخون، گفت کجا؟ گفتم کلاس بازیگری. اینجوری من نگاه کرد که مثلا بازیگری یه فکر جدیدی برای خودش کرد. منتها وقتی که اونجا رسیدیم و نشستیم، ایشون و آقای تارخ هم دیگر دیدن، این دوتا دیگه ماچ و بوزه و این گفت تئاتر تو رو من میومدم میدیدم اوتلو، اون گفت اون گلو زدی من اومدم دیدم. همینجوری دیگه خاطراتشون رو با هم دیگه مرور کردم. بعد گفت خب اصلا چرا شما اومدید اینجا؟ گفتم که من میخوام بیام کلاس بازیگری. ولی وقتی اتفاق افتاد فهمیدم که چه انبوهی از داشته دارم از سینما به خاطر این زندگی که کردم در کنار کسی مثل بابا. و واقعا یعنی هنوزم اینو باش روبرو میشم، فکر میکنم که درک سینماییم اول از پدرم میاد و بعد از تجربیات خودم و چیزایی که آموختم. ما در شرایطی که ما حدود 2 دقیقه از بازی رو پشت سر میذاریم، یک پنالتی برای تیم سعدآباد کارساز هست. هما یکی از در واقع قدرت‌های بزرگ فوتبال بود. طبیعتا من میرفتم تیماری که هفته های بعد باشون بازی داشتیم نگاه میکردم. اون بازی رو در واقع من رفتم هما رو دیدم، هما رو میشناختم. به هر حال روز مسابقه ما گل اول به تیم هما زدیم. حاج ابوالحسن ضربه پنالتی رو میزنه که بعد از برخورد به دست احمد سجادی اولین گل رو برای تیم سعدآباد ثبت میکنه. اون عکس خاطر انگیز رو من نداشتم، اگر می آوردم اینجا به علاقمندان نشون میدم که آقای علی دوستی روی زمین افتادن و 4 مدافع ما دور ایشون هستند، یعنی 4 نفر از ایشون مراقبت میکردن و میدونستن که چقدر این بازیکن با توپ خطرناک هستش. برای نراقی 1-2 میکنه با توانایی و روی دروازه فسه ضربه سر حمید علی دوستی. فرهاد کامل با یه دورخیز میره که آترو بلند توی محوطه جریمه بفرسه. هادی عراقی و ضربه سر حمید علی دوستی با کار زیبای هادی عراقی. حالا علی دوستی توپ خوب برای یوسفی، فرصت برای علی دوستی و گل سوم حمید علی دوستی. در تمام موارد تمام بازیکن‌ها خواهش میکنم در دهانشون بود، یه چیز تعجب آوری بود. یعنی بازیکنی که میافتاد یا ضربه میدید، اولین کسی که میاد بالا سرشون خود بازیکنه هما بودن. یعنی اینقدر مکتب اینا تعریف شده بود. با صف میامدن، با صف میرفتن، مرتب اعتراض به داور نمیکردن، اعتراض به چیزی میکردن. خیلی سخت بود که بگی تو این جمع که میخوام اسپرم تیم هما که کدوماشون از همه بهتر هستن از نظر کلی اخلاقی رفتاری. ولی علی دوستی یه نمونه بارز بود، یه نمونه به خصوص بود.
زمانی هم که تیم هما بود مقابل ما بازی میکرد، ما همیشه تو رختکن گفتیم که فقط به چسبی یه نفر میذاشتم، مأمور آقای علیدوستی. اصلا به تیم ما علی آقا کار نداشت، ما داشتیم کار خود، فقط میگم اینو بگی، چون فوتبالیستای خوبی داشتیم هما، ولی فقط میگفت سرامت چون اینه. سری سجادی برمیگردونه برای حمید علیدوستی، یک تنه تو میره، یک بار دیگه رو در روی بهروز سلطانی و ضربه یار ارزنده تیم فوتبال هما حمید علیدوستی به اوت میره. اونا با علم این که میدونستن این سرعت داره، این احتمال گل زدن داره، همه جورم یارگیریش کردن، توپ پار میکنه تو گل. تو عربشایی نمیرسه و حالا به حمید علیدوستی توپ بسیار خوبی میرسه، کنارش پنجلی رو داره سلطانی جلوی دروازه و توی دروازه پرسپولیس، گل اول هما از ضربه حمید علیدوستی در دقیقه 11 و 30 ثانیه نیمه دوم شکل میگیره، روی فرار جانانه حمید علیدوستی دروازه پرسپولیس باز میشه. میدونستم که میخوام بزنم تو اون زاویه، حتی توپ هم زیاد شدت نداشت، ولی رفت تو اون زاویه تو گل. میتونم بگم هزار بار این تمرین رو کردم تنهایی، هزار بار. همه هم میگن تو به استار گذاره پرسپولیس کرد، من دوست دارم دیتیل وار اینو تشون بگم جریانو، میدونی این که حالا تو یه گل زدی سه امتیاز چه تموم شد این چیز رفتش و اینا، ولی پشتش اون تلاش، پشتش اون کوشش، اون تصویر ذهنی، پشتش این خواستن در مقابل این موج عظیم و اینی که تو ضد جریان آب داری شنا میکنی و این خوش خیلی لذت بخشه. وقتی که داشتم نگاه میکردم، حالا دیده دستای آقای سلطانی هم رد شد و رفت توی گل، تمام اون تصاویر و اون تمرین ها با اون توپ های عجیب غریب، با اون چمن های عجیب غریب، تمام اون تصاویر اومد توی ذهنم، باورتون نمیشه توی یک لحظه. کی نداره بگیر؟ مگه تو نفر جلوی نیستی؟ اصلی نیستی؟ چرا استوب میکنم؟ تو به علیدوستی چی کار داری؟ ببین اگه هافبک اونا استوب کنه، آقای محمد مایلی روش نیاد، هافبک اونا میره پشت سر محمد مایلی، قیل میده صاف به تو سیره تو پاس و سازه بدون اونا بده تحقی زدن تو بود. خب باز اینجور جه آدم تأخیر بندازه، من دارم علاکه میگرنم موقعیت گل بدونم که میگرد قیل داری؟ فاصلت زیاده، مثلا علیدوستی اونجور تو اینجور بسدی، من داری فاصلت کم نداره کار کنه. من نمیگم کردی، من وایسادم تاخیر، نه موقعیت گل داری که برام میشناسم، هر موقع ما تو گل میدن میان. خودم خیلی به ضعفم واقف بودم، یکی از اون چیزا زدن ضربه سر بود، چون فقط بازیکنی که با دو پا دریپ میزنه و سرعت داشتش، خب توی ضربه سر حتما اون تبحر رو نداشتم. خب خیلی ناراحت بودم از این قضیه، ولی مثلا تکنیک ضربه زنی رو خودم یاد گرفتم، اون تایمینگش و همه این چیزا رو، به خاطر اینکه مدرسه فوتبالی نبود که یاد بده اینو. اینم به واسطه این بودش که من یه دونه توپ تنیس آویزون کردم به سقف اتاقم و خیلی روزی مثلا 50-60 تا سر می‌زدم و این خیلی جالب بود. این مثلا مثل پاندول اینجوری بعد می‌رفت، چون برمیگشت بعد تو شما تایمینگ مناسبو داشته باشین، ضربه رو بزنین دوباره اون بره تا اون میاد دوباره، بعد تایمینگو داشته باشین. من خیلی این تایمینگو خیلی روش تمرین کردم که با کجای سر، با اون سطح پیشونی بتونم که با اون سطح زیادش بتونم به اون کمر توپ بزنم. یه بار دیگه حمید علیچه، علی دوستی از ضربه سر از حمید علیدوستی و گل برای هما. ارسال توپ حالا علیدوستی با پنجمین گل تیم ملی فوتبال ما. یه چیز دیگه هم حالا میخوام بهتون بگم، همینجوری شوخی، خب همینا شما دارین مستند میسازین، بیچاره میشین میخواین گل من پیدا کنی، اصلا پیدا نمیشه. ولی چیزی که کل تیم رو از پا مینداخت شکستن یخ من جلوی دوربین بود. بعضی اوقات ساعت‌ها من صحبت میکردم تا با قول خودشون چند دقیقه پلان بتونم بردارم. ما نسلی هستیم که هیچ وقت با جلوی دوربین بودن کنار نیومدیم. معمولا بعد از موفقیت‌ها به برنامه ها دعوت میشدیم و یه جواب واحد واسه همه سوالا داشتیم. این سفر به قول معروف بچه‌ها میگن فعل خواستن رو صرف کردن به این صورت بود واقعا، بعد واقعا که بود که هم همه با هم فعل خواستن رو صرف کردم و رفتم برای پیروزی مسابقات. من با ناصر محمدخانی آقای گل شده بودیم توی تلویزیون رفته بودیم، بعد دیگه 13 تا گل زده بودیم، اون هر 13 تاشو نشون دادن، مال من یه دونه‌شو نشون دادن،
بعد یکی به من گفتش که خب بقیه‌شو چی نشون دادن؟ گفتم راز بقا. در صورت میگم یعنی فیلم برداری نمیشد. خیلی غم انگیزه که خب خیلی از گلایی که آدم مثلا خودم هم فقط میدونم توی ذهنم هستش که زده شده، ولی خب وقتی یه نفر دعوت میکنن تلویزیون به اون آقای گل و یه گلشو پخش میکنن یکم این نوبت رو میدیم به آقای حمید علیدوستی. و قبل از اون میبایستی به خاطر اینکه آقای علیدوستی در این هفته سابه فرزند شدن بهشون تبریک بگیم و ازشون بخوام که یک جمع‌بندی به طور خلاصه از بازی این دوره خودشون داشته باشن و برای بینندگان عزیز بفهمن که این 13 گلی که زدن تحت چه شرایطی بوده. مرد سال میخواستن انتخاب بکنن یا به این صورت، من دقیقا یادم یه آقای خبرنگاری به من گفتش که ما یکی از پرسپولیس انتخاب کردیم، یکی از استقلال، شما سومین نفری. و من یادمه که این مجله رو جلدش عکس مینداخت و من واقعا سومین نفر بودم که پخش شد، چون میگفتش که باید عکس رنگ پیرنی که روی جلد هستش باید مردم بخرن، شاید عکس من نمیخریدن دیگه، به خاطر همین بعد بخرن دیگه. لحاظ اقتصادی هم من زیاد جالب نبودم. من یادمه که یه روز رئیس باشگاه ما آقای نصری که واقعا برای تیم هون خیلی زحمت کشیدن اومد پیش من و من گفتش که فلانی از باشگاه استقلال اومدن و دنبال حمید خیلی هم پافشاری میکنن. خب مرحوم پورهیدری ظاهرا باشون تماس گرفته بودن، خیلی اصرار دارن که هر طوری شده ما اجازه بدیم حمید بره برای تیم استقلال. و اون موقع مثلا فرض کنید تیم هما 30,000 تومان مثلا برای حمید علیدوستی در سال هزینه میکرد، اونا حاضر بودن 200,000 تومان. من گفتم واقعا خیلی زیاده، یعنی فاصله خیلی زیاده، نمیشه. گفتم خیلی خوب باهاش صحبت میکنیم، مسئله نیستش دیگه، این دیگه در اختیار خودشه و واقعا انتخاب کنه. این ما ممکن بود مثلا فرض فرمایید 30 تومن 50 تومن باشه، نه من 70 تومن 80 تومن، خب ما میگیم نه نباید بره، ولی این خیلی مسئله فاصله است. با اون موقع این پولایی که دارم میگم ادای که میدارم میگم ارزشش خیلی زیاد بود، یعنی شما با 100 تومن میتونید یه آپارتمان 100 متری بخرید. و ما در میون گذاشتیم با ایشون، ولی که با همین شرایط حمید علیدوستی ما رو انتخاب کرد، یعنی تیم هما رو انتخاب کرد. یعنی واقعا میگم حمید یکی از نوادره تو فوتبال، نابغه بود ولی تو انسان بودن نادره بود. یعنی یه جوری بود که تمام زندگیشون هما بود، هیچ جوری قبول نمی کردن که بیان تیمای دیگه. ما حتی پیشنهاد هم دادیم بهش ولی متاسفانه نیومد. اون مقطع رو عرض میکنم، نه الان، که واقعا باید یا با عضو پرسپولیس میشدی یا عضو تیم استقلال میشدی یا تیم ملی انتخاب میشدی، ولی حمید علیدوستی بدون اینکه با اون تیم رفته باشه برای تیم ملی انتخاب شد. و این واقعا کم بودن همچون بازیکنایی، میگم بعدن نه ولی اون موقع اینطوری بودش. اینا تو هر کشوری بالاخره یک تاپ لولی هستش، تیمای تاپ لول هستن که خب همه آدما دوستان توش بازی کنن، افتخار پوشیدن پیرهن تیم ملی هست، ولی خب اون بازیکنان خب افتخار میکنن که این همه گزینه هستش که میتونن که تو اون تیم پرطرفدار برن بازی بکنن. خب من به واسطه اینه که شاید یک صدایی بودم که شاید این بودش که یک صدایی بودم که میخواستم بگم که میشه که تو این دوتا تیمم نرفت به تمام افتخارات رسید. بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام خدمت بینندگان عزیز و ارجمند، میریم که شاهد نخستین دیدار تیم ملی فوتبال کشورمون در چارچوب هشتمین دوره مسابقات فوتبال جام ملت‌های آسیا در سنگاپور. در تیم ما بهروز سلطانی دروازه‌بان هست، در خط دفاعی ما شاهین بیانی، اسقر حاجی‌لو، رحیم میرآخوری و محمد پنجلی، در خط میانی ما ضیاء عربشاهی، حمید درخشان و شاهرخ بیانی رو داریم و در خط حملمون سه فوروارد ارزنده ایران یعنی حمید علیدوستی، ناصر محمدخانی و عبدالعلی چنگیز رو خواهیم داشت. حالا بمانا که یه خود رسانه‌ها اینجا در مورد تیم امارات خیلی تبلیغات کردن، برای هر بازیکنی 7-8 تا فلش کشیده بودن، گفتم اوه ما با چه تیمی میخوام رو اینقدر تبلیغات کرده بودن.
حالا حمید علی دوستی از درنگی ناصر محمد خانی به یک توپ میرسه و اونو توی دروازه امارات عربی متحده جا میده. برخوردی که پیدا کرد با مبارک قانم و البته ببینید کنید که حمید علی دوستی هم بسیار زیبا میزنه و در 27مین دقیقه بازی ایران میشه 1 و امارات 0 میمونه. در واقع حضور حمید علی دوستی بازی ملی خیلی مورد توجه بود، بازیکن کاملی بود و بازیکن خوبی کنارش بازی میکردن، مثلا عبدالی چنگیز و ناصر محمد خانی، در واقع ترکیب 3 نفره خط حمله بود، ولی به نظر میومد که تو اون جمع حمید علی دوستی بازیکن کامل تریه. هم دو پا بود، سر میزد، شوت میزد، بازیکن سریعی بود و این متمایزش کرده بود از بقیه بازیکن. مثلا بعد بازی یه روز دو روز استراحت داشتیم، تمرین سبک میکردیم، شب میرفتیم یه فروشگاه یه دور میزدیم نزدیک هتلمون بود، همه‌شون میگفتن ایران چمپیون، ایران چمپیون، همه میگفتن ایران قهرمان میشه. 4 تا بازی سخت داشتیم، دوتا اول بسیار سخت بود، یعنی امارات و چین. این دومین دیدار تیم فوتبال کشور ما هست که در مقابل قرمزپوش‌های چین بازی میکنن. درگیره با جیاجیوگان، حالا تکل از حمید درخشان به علی دوستی، خطا از جیاجیوگان، یاره 5. هنوز علی دوستی روی زمین است. در ضربات پنالتی شکست خوردیم تا دستمون از جام کوتاه بمونه. 16 از ایران میزنه ضربشو، به آوت میره با فاصله کم. نمیخوام گله کنم یا قور بزنم، ولی واقعا سالهای عجیبی بود. جنگ باعث شده بود که مسابقات رسمی ملی در اون سالها به میزبانی ایران برگزار نشه. ما 9 سال بازی خانگی ملی نداشتیم. مگه میشد ما با اون تیم توی مرحله مقدماتی جام جهانی 1982 و 86 شرکت میکردیم و نمیرفتیم جام جهانی؟ ما حتی به عنوان قهرمان مجوز المپیک مسکو رو هم گرفته بودیم، اما بنا به تصمیم مسئولان وقت المپیک رو تحریم کردیم و الان 40 و خورده ای ساله که دنبال همون مجوز هستیم. یه چیز جالب پیدا کردم که شاید برای شما هم خیلی جالب باشه. این چندین و چند سالی که من خونه ها رو هی عوض کردم این ور اون ور، این از این انباری به اون انباری، از این انباری به اون انباری رفته که بالاخره من این از انباری این خونه آوردم بالا به خاطر شما، که این جعبه که مدالام هستش که حالا مثلا قهرمانی جوانان آسیا هست توش، تا این بجای مختلفی که با تیم‌های مختلف بازی کردم، سومی آسیا یا این بولتنی که توی زارنرو که بازی میکردم توی آلمان قبل از مسابقه میدادم که تماشاچی‌ها که بلیط میخریدن اونو نگاه میکردن. اینم پرچم تیممون هستش توی آلمان. این فکر کنم که بازی با لوکوموتیو لایپزیگ که تیم ملی بازی دوستانه باش کرده شو اینا. بعد این خیلی جالبه که اینم بازی با منچستر یونایتد که بازی دوستانه است که تیم امید ما توی شیرودی بازی کرد باشون، بازی تدارکاتی. بعد اینم که فکر کنم یه جعبه‌ای هستش که پر از مدال‌های چین هستش که سومی آسیا یا مثلا اون قهرمانی جوانان و یا جام بین‌المللی که شیراز ما قهرمان شدیم. ولی اما یک چیزی هست که واقعا برای من عجیب بود، چون من اینو اصلا فکر نمی‌کردم تو این جعبه پیدا بکنم، به خاطر اینکه این یک فیلم بازی بودش که شوهر خواهرم میومد اونجا امجدیه از من فیلم میگرفت و خیلی جالبه که روش هم نوشته شده با یه چسبی هم که کنده شده دارایی و پرسپولیس. من فکر کنم این اولین بازیه من بوده مقابل پرسپولیس جام تخت جمشید که فکر کنم گلم زدم تو اون بازی، چون اینو من چندین و چند بار انداختم روی پرده، انداختم روی دیوار خونمون و نگاه کردم و سوخته، نمیدونم درست بود حالا با اون کیفیتی که این دوربینای 16 میلیمتری داشت کیفیتش اینا، چندین و چند سال خب یه جاهای نمور بوده، نمیدونم که ان شاءالله که بتونید تو این جایی که هیچ
منبعی نبوده، هیچ چیزی از من نبوده که توی بازی‌های قبلی بتونه کمکی بکنه و این فیلم من دوباره ببینم. اگه این اتفاق بیفته من خیلی ممنون میشم که اینو من فکر کنم اصلا گم کرده بودم، اصلا تو خاطراتم هم نبود. خیلی عجیبه که اینو تو این توامم پیدا کردم. ان شاءالله که اینم فکر کنم 3 دقیقه است، همچین زیاد چیزی نیست، ولی اگه بتونم تو همین 3 دقیقه هم یه دقیقه از اون سالای منم پیدا بشه خیلی عالیه. خیلی عالی. خب بینندگان عزیز، میریم که دیدار دو تیم تهران الف و ب رو در فینال مسابقات لیگ قدس برای شما عزیزان گزارش بکنیم. سال 64 شد مسابقات لیگ قدس در کشور انجام بشه، به این ترتیب که تیم منتخب استانها رو مربی تعیین کردن واسه شون، مثلا در هر استانی مربی رو مشخص کردن و تیم تهران هم دو تا تیم داشت، تیم آ الف و ب، که من مربی تیم ب بودم. اونجا هم باز خیلی راحت بود چون دو تا فوروارد داشتم که رقابت عجیبه، جوان مثل فرشاد پیروز یا حمید علیدوستی با تجربه بسیار بالا. برای علیدوستی خودش هست و غلام پیروانی 4 تو میره. یه بار دیگه فرصت داره علیدوستی، حالا میزنه ضربه شو و گل دوم تیم منتخب ب به ثمر میرسه. فراهی و ضربه سر از حمید علیدوستی و گل فتابادی، حمید علیدوستی دروازه، حالا یه فرصت عالی و توی دروازه، حالا زمینی میفرسته و ضربه یه فرصت برای علیدوستی. علیدوستی یه بار دیگه، علیدوستی یه فرصت خوب برای علیدوستی و گل برای منتخب ب، ضربه یه حمید علیدوستی و گل برای منتخب ب تهران. یار 10 حمید علیدوستی، همین بازی کن. گلها حمید علیدوستی دقیقه 9، 16 و 83. ضربه چهارم حمید علیدوستی. داریوش علیزاده درون دروازه و زمینی توی پا، یه ضربه خوب رو علیدوستی کنج دروازه میزنه که جای میگیره. بهتاش فریبا پشت ضربه قرار میگیره، اگر این ضربه گل بشه تیم تهران عرف موفق میشه که به قهرمانی این دوره از مسابقات یعنی لیگ قدس دست پیدا بکنه و تیم تهران به مقام دوم میرسه. نمیشه فوتبالیست باشی و با سفر خون نگیری. بستن ساک و زدن به دل جاده بخشی از زندگیت میشه. از نظر من قطار سینمایی ترین وسیله سفره. خیره شدن به پنجره کوپه ها فریم های نگاتیف رو جلوی چشام میاره و حرکت قطار برام تجربه حس ترابلینگ دوربین روی ریله. من عاشق تماشای زمین فوتبال از پنجره هواپیما، هرچند از زل زدن به دریا هم نمیتونم بگذرم. ولی این بار جاده فاصله من تا رسیدنه. برای منی که یک عمر برای رسیدن دویدم، هر جایی که بشه این تجربه رو تکرار کنم همونجا مقصده. من شاید به اندازه دور کره زمین دویده باشم، شاید هم بیشتر. میگن هنگام دویدن در هر گام لحظه ای هست که هر دو پا روی هواست. اینجوری شاید در هر یک ساعت دویدن چند دقیقه پرواز هم میکنی. حالا من خب تو اون سال بهترین گلزن شدم، آقای گل مسابقات شدم و خب تیم هما هم برای اینکه یه جایزه به من داده باشه یک بلیت هواپیما دادش به تهران فرانکفورت که من بتونم استفاده بکنم. من یادم میاد که توی اردوی تیم ملی هم بودیم با که مربی تیم ملی هم پرویز خان دهداری بودن. بعد یه خورد من رفتم ازشون اجازه گرفتم که یه هفته‌ای بتونم که از این بلیت استفاده کنم با خانواده.
بعد خب اجازه گرفتم رفتم آلمان. بعد اونجا خب بهمن‌خان و فروتن بودن اونجا. اونجا که اومد رفتیم با هم تمرین و دیدم که حمید هنوز یه چیزایی داره و من میدونستم که تیم زالمرور که اون موقع هنوز کلاس توپ مولر بازیکنش بود وضعیت مناسبی توی لیگ دو آلمان نداشت و احتیاج به نوک حمله داشت. کمکم رو صدا کردم گفتم را بیفت با هم بریم. من تلفن زدم به توپ مولر که یه بازیکن میاد اونجا ببینش. وقتی رفتن و برگشتن کمکم به من گفتش که دو تا بازیکن یوگسلاو هم بودن، دو تا تیم معروف، ولی حمید 3-4 تا گل زد تو تمرین و فوری گفتن که ما حمید رو میخوایم و فردا میان اینجا که با تو صحبت کنن. شما هفته قبلش یو اصلا توی دنیای دیگه، بعد اصلا توی بعد هفته بعدش توی بوندسلیگا میخوام با شما قرارداد ببندن و شما تو اون اتمسفر قرار میگیرید. خیلی برام عجیب غریب بودش که یه همچین اتفاقی، شاید یه خواب بود یو اصلا برام. Torhüter Knecht hätte auch die Stadionzeitung mit in seinen Kasten nehmen können. من یادم میاد که به تیم فکر کنم فورتونا کلم بود، دو تا گل زد بودم. تلویزیون آرتیل آلمان تو لوکزامبورگ من دعوت کرد اونجا به عنوان مثلا بازیکنی که اونجا گل زده بودم و خب اونجا مجری برنامه از من پرسید که خب الان شما با این وضع ایدئالی که حالا مثلا براتون هستش اینجا مربی تیم ملی ایران ازتون خبر داره اینا؟ گفتم حتما. خب من جلو اونو گفتم حتما خبر داره اینا، ولی خب یه قانون خیلی عجیب غریب بود که حالا من اونجا بازگو نکردم که یه همچین چیزی هست و اینا. من همون موقع میدونستم که محروم شدم مثلا از به خاطر اینکه اومدم توی آلمان فوتبال بازی کردم و یه بازیکنی که حالا رفته بوندسلیگا دلش میخواد بیاد کمک بکنه به تیم ملیش و داره 6 ماه محروم باشه. اگر 2-3 سال زودتر اومده بود مطمئنن میتونست که در بوندسلیگایی که آلمان هم نوک حمله به نامی بشه، ولی هنوز که هنوزه حمید علی دوستی رو تو فوتبال آلمان میشناسن. امروز زمین فوتبالی که من دیدم با اون جنگلی که پشتش بود یک تداعی شد برای من. اون زمینی که تمرینی بود برای ما توی آلمان دقیقا همین به همین صورت بودش که یک جنگل این زمین رو احاطه کرده بود و برای من خیلی تداعی کننده بودش که در یک شرایط بحرانی روحی قرار گرفته بودم که خیلی دلایل متعددی داشته، که دلایلش این که یک غربت عجیب غریبی بسن بود، از یک مصونیت جدیدی اومده بودم، ارتباطم با ایران قطع شده بود، نمیتونستم تماس بگیرم با پدر مادرم بخاطر که به واسطه جنگ تو ایران صفر قطع بود. بعضی میگم اومدم به سر کوچه من بغل یه کلیسای تلفن اونجا تماس میگرفتم نمیشد، بعد میگشتم و تلفن خونه تماس گرفتم نمیشد. من یادم میاد که اون سال زمستون آلمانم منهای 14 درجه زیر صفر بودش که واقعا این غربت و یخ زدگی فریز شده غربت بودش و همه مجموعه اینا یک شرایطی روحی برای من به وجود داده بود. حتی جایگاه تو تیم دست داده بودم تو این شرایطی روحیم و من یک روز دیگه تصمیم گرفتم برم تو جنگل بدوم. انقدر رفتم که راهو گم کردم. تاریک هم داشت میشد، یک ایهام و یک چیز واقعا تیرگی عجیب غریبی و یک سکوت عجیب غریبی تو جنگل بودش. خب من خیلی خسته شده بودم، از یک شیب رفته بودم نشستم روی سنگی یا روی تنه درختی و داشتم خستگی در میکردم و به پایین نگاه کردم و دیدم که دو تا مورچه کوچیک یک چیز بزرگتر از خودشون دوتایی دارن هم میکنن میرن و دیدم که واقعا رنج تو تمام ابعادش گسترده است تو هستی واقعا برای هر موجودی. یاد گفته نیچه افتادم که میگفتش که آدم وقتی که میخوره زمین با همون شدت با همون میزان شدت باید پشه و بلند شه و حرکت بکنه و اینو قبلا هم تجربه کرده بودم و بلند شدم راهو گرفتم اومدم خونه و راهمو پیدا کردم از توی جنگل. خیلی استعاره‌ای هم هست اتفاقا یک همچین شرایطی که از یک راه بیراهه ای عجیب غریبی توی یک غربت وحشتناک توی یک زمستون سرد در یک تنهایی مطلق شما قرار بگیری و بیای. اومدم پایین و شروع کردم هم جایگاه هم به دست آوردم
هم شروع کردم، حالا اگر به گلزنی بودش جایگاهم تو تیم پیدا کردم، سعی کردم شرایط بحرانیمو بریزم دور. من همیشه به واسطه اینه که همه لحظات زندگیم وقتی که توی بحران قرار گرفتم خودم تنهایی بودم. خودم آقای علی دوستی در واقع منو به یاد عنوان یک کتاب میندازه از ایروینگ استون، رنج و سرمستی. و این رنج در زندگی ایشون نقش خیلی بزرگی رو ایفا کرده. شاید نسل کنونی ندونی که آقای علی دوستی فرزند پسری داشتن که در حادثه چهارشنبه سوری ایشون متاسفانه بر اثر انفجار مواد محترقه دنیا رفتن و این ضربه فوق‌العاده شدیدی بود به یک پدر. هیچ وقت در این مورد صحبتی نکردیم با هم، یعنی نمیتونیم، من که نمیتونستم صحبت بکنم. حمیدم ترجیح میداد حرف نزنه. حالا تو اون شرایطی که ما بعد از این اتفاق مرتب باهاشون بودیم، بعد هم خب بارها دیدیم هم دیگر رو. ببین وقتی شما یه بحثی رو میخوایی راه بندازی باید شرایطش آماده بشه. هیچ وقت این شرایط رو درست نمیکرد که آدم راجبش حرف بزنه. حمید به واسطه اون شخصیتی که داشت هیچ وقت فکر میکنم با هیچ کسی هم صحبت نکرده باشه. و بعد از اون زندگی پدر مادرم فکر میکنم یه مقدار دچار تلاطمایی شد که نمیتونستن دیگه از پسش بر بیان و در بزرگسالی من در واقع جدا شدن از هم دیگه. و مادر من هم تهران زندگی نمیکنه و اصلا با ما نیست در واقع. یه اندیشمندی گفته بود که حوادث و به تبع اون رنج هایی که اون حوادث ایجاد میکنه آدم های معمولی رو متلاشی میکنه، ولی آدم های بزرگ و متعالی میکنه. آقای علی دوستی به این گروه دوم تعلق داشتن چون خیلی به سینما علاقه‌مند بود. یک فیلم بینمون از دوران بچگی براش این مثال میزنم که تنهاییش، اون تنهایی عمیقش شبیه تنهایی یک سامورایی بود. یعنی یک سامورایی از جهان فوتبال در زندگی واقعیش و تلاش خودشو کرد با کتاب، با موسیقی، با نوشتن، با ترجمه کردن، با خوندن و گاه سرک کشیدن به فوتبال. بازگشتی هم به فوتبال داشتن به عنوان سرمربی تیم ملی جوانان، ولی یک ذهنیتی ایشون داره، یک فضای ذهنی داشت که با فوتبال امروز ما به هیچ طریقی همخوانی نداره و نداشته. این فوتبال با شخصیتی مثل آقای علی دوستی سازگار نیست. آدم های خودش رو میخواد، ولی آقای علی دوستی از اون رنج با اون سرمستی رسید. لابلای فیلم هایی که دیدم، کتاب هایی که خوندم، حمید خان شبیه شخصیت های بعضی از کتاب ها، بعضی از فیلم ها دیدم. مثلا فیلم تونی ریچاردسون تنهایی دونده استقامت و اینکه اون میدوه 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 و سعی میکنه این تنهایی رو بشکنه، سعی میکنه اون دردها رنجها رو با این دویدنها کاهش بده. خب تو پیاده رو میرفتم میدویدم یا از کنار پیاده رو که ماشینا بودن میدویدم و خیلی دلم میخواست که بعضی موقعی که داشتم میدویدم یه داستان پردازی میکردم که اگر که اون ماشینا رو مثلا که قرمز رنگه یا آبی رنگه یا زرد رنگه اگه مثلا بتونم بگیرمش با سرعت حتما این هفته بازی رو میبریم. ولی خب بعضی موقعا نمیتونستم بگیرمش ولی میبردیم بازی، بعضی موقعا میگرفتمش بعد میباختیم. بازی رو عوض میکنه. بسیار عالی برای شاهرخ بیانی توی 18 قدم. حالا همه کار میتونن بکنن، علی دوستی و چنگیز فرصت برای همه کار دارن. چنگیز عالی میزنه، علی دوستی گل زیبای چنگیز رو کامل میکنه. برای المپیک هندوستان نذاشتن. اینجا رو من میخوام بگم، من سرمربی بودم، رو انتخاباتم آزاد بودم، ولی وقتی که رسیدیم به 22 نفر بازیکن اومدن گفتن که 5 6 نفر رو برای شما خط بزنید، 5 6 نفر دیگه که خط زدی اونو بس به اینتر اضافه بشه. من قبول نکردم و المپیک هندوستانو نرفتم که یکی از همون نفرات متاسفانه
در برو بروی فوتبالش تاثیرگذار خیلی زیاد بود تو فوتبال حمید علی‌دوستی بود. من 27 سالم بود اون موقع تو تیم ملی مت که یه طرحی گفته بودن که طرح 27 ساله بود، من 27 سالم بود و گفتن که مت که نباید 27 ساله تو تیم ملی باشن. من اصلا دلیلش هم نمیدونم چی شد، اصلا نمیدونم اصلا چی بود دلیلش. خب اگر بتونم بگم یا بتونم پخش بشه، بله دلیلش این بود که اون کلمه‌ای که من گفتن که آقا اینا مورد تایید ما هستن. ولی میخوام مثلا یک پارادوکس و یک تناقضی تو این جریان بود به واسطه اینه که مثلا ما میدیدیم که یه طرح 27 ساله اجرا داره میشه ولی تو تیم ملی ما بازیکن 27 ساله داشت بازی میکرد. همون موقع گفتم من با این تیم میرم این تیمو قهرمان میکنم، قبول نکردن. خود رئیس فدراسیون با معاونش و چند مربی تیم ملی شدن رفتن هندوستان، تیم ششم شد. برگشتن دو مرتبه به من حکم مربیگری دادن، یعنی هندوستان می‌خواستن نرفتم من. و یعنی اگه من اون 7 نفر رو می‌بردم 6-7 نفر رو می‌بردم تضمین می‌دادم که این تیم در آسیا قهرمان میشه. تو یک سالی مثلا شما بهترین گلزن بشین و همون سال شما توی تیم ملیتون نتونین بازی کنین، می‌گفتم یه مقدار فکر می‌کنم که یک بدشانسی بزرگی هستش دیگه. که میگم بازیکن دهه 60 نسل سوخته بودن، بسیار قوی بودن، بسیار تکنیکی بودن، تاکتیکی بودن. اون نسل سوخته واقعا بازیکنهای قابلی بودن، واقعا ما تیم قابلی بودیم که اصلا یک سرعت تیمی فوق‌العاده، همه تکنیکی. یعنی اگر فرض کنید که جنگ رخ نمیداد میتونستیم در سال 58 59 60 61 حتی تا 63 64 بیشترین لژیونرها عازم اروپا بشن، فوتبال اروپا بشن. یادم یه دفعه من 16 یا 17 سالم بود تو شهر کرج با مادرم میرفتیم که مامانم منو ببره کلاس، موقع شهر کرج هم بیابون بود. یهو دیدم یه رنوی سبز رد شد حمید علی‌دوستی پشتش، به مامانم گفتم مامان بودو برو دنبال این، گفت کلاست، گفتم کلاس ولکو برو دنبال این، گفت کی بود، گفتم حمید علی‌دوستی بود، برو اینو فقط بگیرش. هیچی رفتیم و به زوری ماشین ما هم راه نمی رفت و خلاصه رسیدیم یه جا شانس آوردیم این وایسده بود که خرید مرید کنه. پریدم جلوش و گفتم سلام آقای علی‌دوستی. گفت سلام. گفتم خیلی ممنون که هر سال به پرسپولیس گل میزنه. گفت خب به استقلال هم گل میزنم. خلاصه من اصلا مونده بودم باید چی بهش بگم و تا جایی که با هم دیگه اون کلید رفاقتمون زده شد با هم دیگه دوست شدیم. من اون موقع تو کسب و کار کار فرهنگی بودم و کپی ویدیو و کاست های کلاسیک، فیلم های تاریخ سینما و موزیک های مثلا اوپرا و کلاسیک و این چیزها رو در واقع کار میکنیم. با برادرم یک کسب و کاری داشتیم و یه روز دیدیم حمید علی‌دوستی پشت ویترین مغازه است. من خیلی تعجب کردم، مثلا فوتبالیست خیلی به مدل کارهای ما نمیومد. اومد تو گفتش که چقدر جالب این مادام باترفلای رو داری و اپراهای مثلا پوچینی رو داری، وردی رو مثلا کدوم اجراشه میتونم بیاریم بیرون؟ آوردیم بیرون و مثلا گفتش که مثلا سمفونی دورژاک رو دارین، این پنج بتوونتون رو کیه رهبرش؟ مثلا گفتیم کارایانه. گفت من با سلطیشو دارم خیلی بهتره. ویولون اینه کی زده؟ مثلا دیدم 10 برابر من دانششو داره و جاز، موزیک‌های جاز خوب، بلوزای خوب، خیلی خوب میشناخت و سینما. حمید خیلی برسون دوست داشت، تارکوفسکی دوست داشت. من یادم مثلا من از طریق حمید یا در ارتباط با حمید تارکوفسکی بازتر شدم، علاقه‌مندی به تارکوفسکی بیشتر شد. هر دومون برگمان رو خیلی دوست داشتیم. شروع کردیم تبادل در واقع فرهنگی کردن. خیلی رفیق شدیم. یه جوری شده بود دیگه حمید هر از گاهی، اون موقع فیلم آسون گیر نمی اومد، تو یه فیلم VHS مثلا داشتی، مثلا قرمز کیسلوفسکی رو داشتی می‌خواستی بری یه جایی، باید 16 جات قایم می‌کردی، 4-5 تا چهارراه رو مثلا اسپاسی رد می‌کردی، نمی‌گرفتنت، اگه نمی‌گرفتنت می‌رسیدی اونجا می‌شستی مثلا این فیلم رو می‌دیدی، خیلی با ارزش بود. خلاصه کارمون اینجوری بود، شب به شب زنگ می‌زد حمید و یه موقعی و میگه پاشو بیا مثلا یه فیلم خوب گرفتم از فلانی، پاشو بیا مثلا ایسا رو گرفتم، پاشو بیا اینو گرفتم و میرسیم و میدیدیم کلی راجبش حرف میزدیم و اینا. سالها اینجوری گذشت تا
الان که اتفاق خیلی عجیب و جالب این بود که دوباره به من زنگ زد و گفتش که پاشو بیا میخوایم یه فیلم ببینیم. من اصلا یهو دیدم این همون موقع ها در واقع شده، ولی گفتش که میخوام یه فیلمی ببینی که تا حالا ندیدی، بیا کیف میکنی، جالبه برات. قبلش تا چند سال قبل اصلا تو بچه پیانو میزدن یهو یا تو سوپرماریو بازی میکردی؟ آره من پیانو سوپرماریو میزدیم با هم دیگه. به مامانش خواست که نیمرو درست کن، میگفت از اون تخمر اونجوری ها، میگفت چطوری؟ میگفت اون که اینجوریه. من گفت او کدوم؟ گفت میشه که این شکلیه تخمرغه. پیمان یک رفیق واقعیه، خاکی، با معرفت و البته کار بلد. بارها شده ساعتها در مورد یک فیلم یا فوتبال با هم گپ زده باشیم. تخصصش تعریف خاطرهایی که وقتی شروع به گفتنشون میکنه من تازه یادم میاد. یه دفعه یادمه رفتیم سایپا، مربی شما بودی، یه روز تمرین دادی گفتی پیمان بیا، من اومدم جلو گفتی که بچه این دوستم پیمان رو آوردم اینو ببینین انگیزه بگیرین. بعد اینا نگاه کردن من فوتبالیستم کیم؟ گفتی ببین تمرین نکنین این شکلی میشین. آره یه ها دیدم توی قوطه واکس هم هستی دادت، یه ها دیدم باز کردم در اینو ببین پیمان روش نوشته بود دارایی پرسپولیس، یه چسبش هم کنده شده بود. اصلا دیگه میدونم چیه دیگه از اون موقع. فقط چیزی که واسم مهم بود که این سالمه بعد از این همه سال تو اون زیر زمینی نمون رو یه جایی اصلا یه جای خیس و اینا نشونم به من نمیدن که این آره که اینو دلید. آره من گرفته اینو من با تو ببینم اینو. آقای صفایی شوهر خواهر من اون موقع اومد امجدیه یه دونه از این 16 میلیتر میگیره از تو تماشاچی ها عکس میگرفت میشید میگه فیلم میگرفت و اینا همش هم منو میگرفت، مثلا کاری به تیم نداشت، نتیجه هیچ هم کاری نداشت. این مثلا خونه ماست توی چیز من دارم سر تمرین، آره دارم سر تمرین مثلا گرفته این کیفیت رو ببین واقعا. بونامه بهت میگفته بیا برو وای میسا بیا این آره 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 قشنگ داره میبینم سر سر مسابقه از اینجا فیلم گرفته من سر مسابقه مثلا اینی نه آره 11 استیل تنوس همینه یعنی اینا ها فکر کنم 19 20 سالم بود اولین گلم یعنی محمد دادکانه معلوم معلوم نیست آره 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 محمد دادکان یادمه که با کشاورز بودی که من پشت دروازه استقلال نشسته بودم یه توپ اومد سرزرب زده خورد تو تیر بالا تا در روزه. آره کشاورز بودی؟ کشاورز آره آره آبزاده بود آره حسنزاده دفاعشون بود آره حسنزاده بود آبزاده تو گل بود که زدی تیر یک صدایی کرد یادمه که بعد بازی که من رو من گفتم توپه کجا خورد حمید گفتی نزن دیگه نزدم دیگه اگر اینقدر اون برتر که میتونستم بزنم. آره یادمه اینو. ببین استقلالیا کلشون با پرسپولیس این بود که تا توپ میومد دستتو همین گفتن همه بود قوتون که تو مثلا دو تا بازی قبل اینا زده بودی. بعد بازی بعد تو پرسپولیسیا تا تو میومد دست تو پرسپولیس کل میکردن بعد استقلال میگفتن همین بود قوتون که یعنی بامزه بود. یه کل مشترکی بود بین استقلالیا و پرسپولیسیا خیلی باحال بود. یه بازی پرسپولیس هما رو یادم میاد البته مربوط به دوره‌ای که دیگه هما رو به افول بود در فوتبال ایران و فکر میکنم سالهای آخر حضورش در فوتبال ایران پشت سر میگذاشت و تیمای دیگه ای میمدن که جای هما رو بگیرن. ما رفتیم تو و تا هنوز نشسته بودیم روی صندلی. حمید علی دوستی از وسط زمین فرار کرد که دو تا بازیکن رو پشت سر گرفت کردن محمد پنجالی هم دفاع وسط پرسپولیس. آقای پروین تا علی آقا اومد روی نیمکت بشینه آقای علی دوستی کارش رو تموم کرد. یعنی هنوز بازی جا نیافتاده بود. فکر میکنم 1-2 بود. دقیقه 1-2 بود. ولی خب پرسپولیس جا نخورد. زود فرشاد پیسی که از گلا رو جبران کرد و بازی رو 3-1 برد. ولی اون موقع مشخص بود که دیگه هما در واقع اون صلابت سابق خودش رو داره از دست میده. یعنی در دوره نزولی خودش بود. بعد از بازگشت از آلمان متوجه شدم که تیم هما به لیگ پایین‌تر تهران سقوط کرده. توی چند بازی پایانی به تیم اضافه شدم تا با کمک بچه‌ها موفق شدیم مجدد هما رو به سطح اول باشگاهی تهران برگردونیم. و
ولی هما انگیزه و همت قبل برای ادامه در سطح اول تهران را نداشت و توی لیگ آزادگان کشور هم که به تازگی راه افتاده بود حاضر نبود. برای همین برخلاف میلم از این باشگاه جدا شدم. چند ماهی برای کشاورز بازی کردم. با اینکه تیم متمولی بود اما ترجیح دادم از این تیم جدا شم و برای حفظ آمادگی بدنیم تنهایی تمرین میکردم، تا اینکه در 38 سالگی پیشنهاد باشگاه سایپا به دستم رسید. از ورزشگاه آزادی تهران دیدار فینال مسابقات قهرمانی باشگاه کشور جام آزادگان رو براتون گزارش میکنم بین دو تیم استقلال و سایپا، هر دو از تهران. والا ما ساله 72 بعد از گسترش اومدیم سایپا و مدیر عامل شدیم. ما با هم دلی دوست اومدیم، چند دقیقه صحبت کردیم و قرارداد امضا بود. دیگه آیلی دوستی کاپیتان و بازیکن شاخص ما شد. خب یه سری اومدن یا اصلا دلسوزی بود یا بی اطلاعی بود، ولی حاجی سنش بالاست، یه سال بازی نکرده دیگه. اولین کسی بود که سر تمرین بود، آخرین کسی بود که سر تمرین میرفت بیرون، از همه جلوتر. همین در دوستی گلای زیبایی زد و چند تا گلای قشنگ شکی، گلی که به استقلال زد. ساله ارسال تو ضربه سر و گل، گل ضربه سر حمید علی دوستی درون دروازه جا میگیره و حساب کار 1-0 میشه. با حضور حمید علی دوستی در اولین سال حضور بدون یک ملی پوش، قهرمان لیگ و حذفی، سال دیگه قهرمان لیگ. 38 یا 39 سالم بود، تو اون سن بودم که کاپیتان تیم بودم و یادم میاد که وقتی که توی بازی فینال که فکر کنم با استقلال بازی کردیم و یک هیچ برنده شدیم، من دقیقه فکر کنم 96-97 اینا تعویض شدم و بازی تموم شد و این میطلبید که آمادگی جسمانی بالایی داشته باشم. واقعا خوب از خودم مواظبت کردم، خوب تمرین میکردم. من همه بازیکنهایی که از نزدیک یا مربیه که من از نزدیک میشناسم میدونن که من آدمی هستم که خیلی تمرین میکنم، خیلی زیاد. حالا سایپا هم میاد یه تعویض انجام بده. حمید علی دوستی از بازی خارج میشه و حسن اسپیلی به جای او به بازی میاد. لحظه ای که از زمین بیرون میومدم هنوز جلوی چشامه. حس موفقیت داشتم، نه واسه قهرمانی ها و آقای گلی ها، واسه این که تا 39 سالگی فوتبال بازی کردم و توی تمام دوران حرفه‌ایم حتی یک جلسه تمرین رو از دست ندادم، حتی یک جلسه. تا بلنگو گذاشته بودن که صدای فیلم پخش میشد، بعد این ورم یا همون طرف هم ویترین گذاشته بودن که عکسای سیاه‌سفید فیلم ها بودش، بعد یعنی تمام حسا درگیر میشد، حس بینایید با این عکسا و حس شنوایید با این بلنگوهایی که انجا پخش میشد و این تخیل روشن میشد که حالا چه فیلم رو میخواید ببینید. حتی حس بویایید به خاطر اون ساندویچ فروشی بغلش که کالباس، بوی کالباس میداد و تو رو وارد یک عرصه شروع میکرد که میخواستی یک فیلم رو ببینی. اگر هم که فیلم رو برای بار دوم دیده بودیم، خب حالا وقتی سنتراک و موسیقی رو پخش میکردیم، اوه صحنه رمانتیک کجاش هستش و خلاصه خیلی جالب بود. این همیشه این ورود به سینما خودش یک ورود به یک عرصه خیاله که یه چیزی انتظار داره میکشه ما رو. حالا بفرمایید تو. اینا چیه؟ گفتم ما اینا فیلم های بابامونه، بابای ما علاقه منده و
و بدونی که حرف ما رو گوش کنن این فیلم‌ها رو برداشتن بردن گفتن به عنوان فیلم‌های غیر مجاز. بعدم نه اینکه بابام مثلا VHS داشت بتاماکس داشت بعد DVD هم میومد اونم میگرفت بعد همینجور چند تا دستگاه فکرت مثلا تو کار چیزی ما ضبط و پخش چیزی هستیم شاید یه بیزنسیه همه رو جمع کرده. من فیلم ها رو طبقه بندی میکردم مثلا فیلم های بگمان رو میذاشتم مثلا سالهایی که ساخته بود و چون خیلی علاقه داشتم بهش و سالهایی که ساخته بود و اینا من به ترتیب مثلا گذاشته بودم یعنی حتی این تا من برق خونه میرفت فیلم رو میخواستم انتخاب کنم رفتم انتخاب میکردم میدونستم کجاست یعنی اینقدر طبقه بندی نظم و انزال داشت. خب وقتی که شما فکر کن که همه این فیلم ها بریزن توی کیسه ای بردارن ببرن خب بالاخره یه ذره آدم اینا نازنین هایی بودن دیگه در صورت یکی از بدترین روزای زندگی حمید علی‌دوستی بود. من چون نزدیک بودم به من زنگ زد گفت همه زندگی منو بردن. من اول فکر کردم یه دزد اومده. موقعی که رفتم خونش گفتم چی شده؟ گفت همه سنجید همه کلکسیونی که تو میدونی من اومدن بردن. به خاطر اینکه بالاخره منابعی نبودش که شما حالا هر فیلمی مثلا اون فلینی بود، برگمان بود، آنتونیونی بود، برسون بود، هر کدوم رو بتونی پیدا کنی و بتونی ضبطشون بکنی دیگه. ولی خب ولی من هنوز حمید علی‌دوستی رو تو اون شرایط ندیدم. اصلا گفتم من کاری به باشگاه ندارم. من زندگیمو بردم. و این فیلمی که مثلا میگفتم بدین به من، فیلمو بدین به ما، ما میریم مثلا میبینیم ارشاد و اینا بیاین مثلا بگیرید. خب من دیوونه میشدم مثلا اینو. تازه ویم وندرسون آلمانه، من اونجا آلمان بازی میکردم و تازه پاریس تگزاسش اومده بود. خیلی اون سر جشنواره کن و اینا خیلی سرسزا کرده و شو اینا. من وقتی که اون فیلمو اونجا پیدا کردم و دیدم و اینا خب دلم خواست اون آوردم و گفتم این فیلمو الان من بذارم میگن چیه اینا. برداشتم با پیشگوشتی این VHS رو باز کردم دو تا حلقه رو و در آوردم یک دو تا فیلم میگم در آوردم گذاشتم تو کالسکه ترانه. بعد دیگه وقتی که اومدم دیگه آوردم دیگه و تونستم اینو بذارم و ببینم که تو تهران هم میشه وندرز دید. قهرمانی کم مدت ترین شغل جهانه ولی برای رسیدن به اون باید تمام وقت و زندگی تو بذاری. اوایل انقلاب معلم ورزش بودم و کار کردم و بچه ها رو از جوانی دوست داشتم. همزمان با بازی در تیم ملی برای تیم های کارگری هم بازی می کردم و هم مربیگری. مربیگری سخت و در این حال لذت بخشه. در آن واحد هم یاد می دی و هم یاد می گیری. مربیگری مرور تجربه ها با نسل جدیده. بابا خودتو اونجوری ننداز بکی. بازیکن تک به تک داره میره واسه پنالتی گرفتن. اصلا این کار متنفرم. بعد یه چیز دیگه واقعا بدم میاد این مصدوم شدن بی جهت بازیکن‌ها با برانکار بیان برانشون بیرون زمین. همیشه با بچه‌ها با پرخاش با این چیز صحبت می‌کنم که بی خود خودتو زمین نزن. و اصلا از موقعی خود من بازی کردم هیچ موقع با برانکار نشدش که از زمین برم بیرون. اصلا افت بود برام، یک افت شخصیتی هستش که با برانکار آدم ببرم بیرون. فقط یک بار این اتفاق برام افتاد، اونم رفتم تو کما تو آلمان، یعنی از پشت ضربه مغزی شدم و همونجا دیگه اصلا رفتم تو کما بیمارستان کشش کنم. فقط تو اون لحظه، اونم تو روزنامه تو مجله دیدم عکس خودم که رو برانکار هستم که منو بیمارستان منتقل کرده بودن. به نام خدا، خدمت بینندگان عزیز و همیهنان گرامی سلام عرض می‌کنم. همونطور که ملاحظه می‌کنید مسابقه دو تیم استقلال و سایپا آغاز شده تا دو تیم دومین بازی خودشون در چارچوب مسابقات جام قهرمانی باشگاه کشور جام آزادگان رو برگزار بکنن. باور کنید من اون هفته یه ماشین یه پرایی دیدشم، کل زمانی که من تمرین می‌رفتم موسیقی گوش می‌کردم و می‌چرخیدم برای خودم و فقط به لحظه لحظه بازی فکر می‌کردم. عجیب اون بازی برام اهمیت داشت، نمیدونم چرا، خیلی اون بازی برام ویژه بود. وقتی که تو ترکیب نبودم یه شکست عجیبی بود برام. من گفتم حتما هدفی داره، به خاطر اینکه حالا من جوونم و شاید یه ذره سرعتم هم زیاده، بذاره منو برای نیمه دوم برای ضد حمله. حمید علی‌دوستی در کسوت مربیگری تیم سایپا کار میکنه. نیمه دوم شد، بازی 0-0 بود
تعویض اولی کرد من نبودم، تعویض دومی کرد من نبودم و تعویض سوم رو صدا کرد آقای سعید رجبی رو لب خط. واقعا برام باور نکردنی بود، یعنی میگفتم اصلا مگه میشه من امروز بازی نکنم؟ و خب خیلی سر حال بودم و همیشه هم تقریبا فیکس بازی میکردم توی سایپا. لحظه ای که آقای رجبی رفت لب خط که تعویض بشه و این تابلو، اون موقع این تابلوی دستی بود، بره بالا، استقلال گل زد. همونجا که این آقای رجبی داشت میرفت تو زمین، حمید خان منو صدا کرد و تعویض رو نگه داشت. به من گفتش که میری و دوباره از همون حرفای انگیزشی و از اونجایی که خب من جواب بودم باز درون تاثیر میذاشت. یعنی آقای آقاجانی تعویض شد، من وارد زمین شدم. تعویض برای سایپا، آقاجانی بیرون میاد و پژمان جمشیدی به بازی میره، بازیکن تیم امید کشورمون. بوقایی در ورزشگاه به پا شده به روی دروازه، فرصت برای سایپا. جمشیدی میزنه توی دروازه، توی دروازه، هنوز به زمین نرفته، دروازه استقلال رو پژمان جمشیدی باز میکنه و بلافاصله سکوتی محض بر ورزشگاه آزادی حکم فرما میشه. شاید به 15-10 ثانیه هم نرسید و دروازه تیم استقلال رو باز کرد پژمان جمشیدی. آخه شما باید بدونیم که تیم من، تیم سایپا، من سالیان سال مربی تیم ایران تایر، تیم کارگری بودم. من خیلی سال، هم موقعیم که تیم ملی بازی میکردم تو تیم کارگری که بودم بازی میکردم، مربی این بچه ها بودم. من این بچه ها رو از شیفت سه کارخونه ایران تایر اردم شیفت یک، اینا شبانه کار میکردن که صبح کار کنن که بتونن بعضی را تمرین کنن. یه تیم خیلی خوب کارگری درست کردیم که حالا قهرمان کشورم شد این تیم کارگری، که حالا همین آقای غلامپور هم دروازه‌بانش بودش که حالا موقع کسی نمیشناختش. همین تیم بازیکناش رو من چند توشون رو آوردم توی سایپا. تو اون سال ما خیلی بازیکنای تیم امید آوردم که اومدن خیلی درخشیدن، بعدشون همین تیم کارگری بود. شما ببینید مثلا یه آدمی مثل همین پژمان جمشیدی، بهنام ابوالقاسمپور، ابراهیم میر محمدی، حالا خود بهزاد غلامپور، یدالله اکبری، محمدی دروازه‌بان تیم استقلال، مهدی امیرآبادی، خب اینا همه بچه بودن. وقتی که ما آوردیم اونجا، ببین وقتی این تلاش شما می‌بینی که وای میسی صبح تا شب با این بچه‌ها کار میکنی، آموزش، بعد میبینی که جواب داد، خب معلومه دلت میخواد بپری بالا، کلت هم خوردون بالا، اصلا مهم نیست. این خوشحالی مال اینه بیشترش، یعنی یک خوشحالی ساده، یک گل برای جبران نیستش، خوشحالی مال یک جریان چندین سال است که این موفقیت توش هستش. در مورد داوری هم اگر ممکنه نظرتون رو بفرمایید. من هیچ موقع راجع به داوری صحبت نکردم. اینا شاید مثلا یک دو بارم تذکرم مثلا گفتم که مثلا حالا داور مثلا اینجوری بود بهتر بود و اینا، ولی کلنش من دارم میگم به طور چیز نسبی هیچ موقع دوست نداشتم راجع به داوری صحبت بکنم. داوری رو بزنم به عهده کسایی که صاحب نظر تر هستن. تو این موقع، تو این شرایط حتما مربی مقصر هستش. منم به گردن میگیرم تقصیراتمو. یه روزی پیش چند تا از این بچه‌ها جمع شده بودیم، بعد اینقدر این سوال برای من عجیب بود که همیشه تو ذهنم هستش تا الان، که یکی از بچه‌ها گفتش که اگر که با این همه علایقی که داری، اگه قرار باشه که الان کره زمین رو ترک بکنی توی سیاره دیگه بری، حالا یه چیز خیالی، از این چیزایی که دوست داری کدومش رو، مثلا کدوم کتاب مثلا میتونی ببری، یا مثلا کدوم موسیقی یا کدوم فیلم رو با خودت میتونی، فقط هم یک دونه چیز میتونی ببری با خودت، میتونی همراه کنی و ببری. یه لحظه که فکر کردم، فقط به موسیقی یه ذره فکر کردم، اگر که قرار باشه یک چیز رو با خودم فقط بتونم ببرم که میتونم و ببرم، 40 سویت های باخ هستش که حالا من خیلی اجراهای مختلف از این دارم و از خیلی از زمانهای قدیم من اجراهای مختلف اینا رو داشتم و این هستش که شما اگر ببینید مثلا این خود این صفحه انقدر نشونه این عمریه که از این گذشته و خیلی مندرس و پاره شده همه چیزاش، ولی خیلی از این صفحه ها شاید من باید پیاده رفتم مدرسه‌ام و پول هزینه مثلا رفت و آمدم و دادم و صفحه خریدم، یا در مورد همه سیدیام یا فیلمام این هستش که خیلی از اینها با خودشون یک سری نوستالژی و خاطره میارن که من میتونم ساعت‌ها راجبش صحبت بکنم و این
صفحه یک چیز سفر رو که خیلی دوست دارم برام عزیز هستش، فکر میکنم که شاعرانه ترین نوع موسیقی گوش کردنه، نه به خاطر اینکه حالا خیلی قدیم شما این سیستم که نکوی چرخش هستش، این صفحه در جهت عقربه‌های ساعت میچرخه، یعنی تمام این زمانو بعد وقت که تقی هم که صدا میده مثل خود ما خشیه که تو صورتمون افتاده و زمانه که این خش رو این انداخته و من فهم میکنم که با خودش نه تنها موسیقیه، خود زمانم با خودش میاره. یه چیزی هم راجبش نوشتم که خیلی جالبه که نوشتم که پنجگانه حواس پرت یگانه عشقی شد زیر پاهای سوزن روی گرامافون که محیط رفتن را مساحت عشق میکرد. اینجا عشق جاریه. ببینین الان شما زیر این یک مجسمه هستش. خب این مجسمه رو سنگ شما از تو رودخونه پیدا کردیم. خب و این من عکسی که دادم سفارش دادم به مجسمه ساز و اینو برای من نقش برجسته در آوردن و از یک سنگ کنار رودخونه و شما این انگشتای کار این هربرت فون کارایان هستش و این ماندگاری و تمام این چیز که از دل یه سنگ اومده بیرون خیلی فهم کنم سنخیت عجیبی داره با گرامی که روش هستش و فکر میکنم که پر از صدای عشقه. الو سلام خوبی؟ خوبم قربونت برم. چه خبر همه جان؟ چه خبر؟ خوبن همه خوبن. چه عجب به من زنگ زدی همه جان بعد از مدت ها. ما این بازی نیمه نهایی همین جام یونس کوریه فردا خب با تیم بانک صادرات داریم، گفتم خبرت کنیم. چه؟ فردا خب فردا ساعت یک نیمه نهایی دیگه. آها نیمه نهایی یک بعد اونجا باشی؟ بله باشه. چه خبر هم خب بدن آماده است؟ آره بدن آماده ای، تو که همیشه آماده ای. کار درسته دیگه. آره آره باشه دیگه. آره باید باشه دیگه، تو بعد پاسار بدی دیگه. آره مرسی قرمون دمت جان، لطف کرده میبینم دیگه. قربونت برم، خدا حافظ. این سوره مسابقات برگزار میشه. بچه ببینید با یه تیمی بازی داریم که منسجمه، یعنی خوب کار میکنه، تیمیه که به هم به قول معروف همدیگر خوب میشناسن. بنابراین این مطلب رو من چند بار عنوان کردم، ما باید قدر توپایی که تو یک سوم زمینمونه بدونیم. ببین برای اینکه همه گل بزنن یه راه داره، اون که باید اینو خلاصش کرد یا تو کورس گذاشتش، وگرنه موقعی سه تا یه دفاع بغلش هستن نمیتونن گل بزنن. شما هر ما تو کورس انداختین کار کرد میتونید موفق باشید. چند تا ترکیب برای کار امروز داره. حسن تو دروازه وای میسه، دفاع اون هم خط دفاع قبلی اون هستن، حمید و احمد سنجری فوروارد اون هستن، حمید عقبتر از احمد بازی میکنه. مهمترین کار امروز ما اینه که خوب بدویم و از فرصت همون استفاده بکنیم. آشالانی دانی دوستی از بازی شیعتون هست شما؟ جا؟ از بازی و شنیدتون هست؟ اوف قزال تیسپا آهو هنوز هم همون ببین اینقدر الان اضافه نداره خودش خیلی از اخلاقن هم که عالی
آقا آزر آقا من فکر میکنم که یه مقدار فکرش خیلی مشغوله به خاطر مسائلی که پیش اومده اینا. چه مسائلی؟ اینجوری که ما شنیدیم خوندیم تو اخبار اینا دختر خانومه شد نمیدونم دادگاه رسانه‌ای میگن چی میگن خاصه خب اینا روش اثر میذاره دیگه. خب حمید از نظر فیزیکی و از نظر فنی خیلی کمتر از نظر سن نشه، یعنی یا برعکس بگم از نظر توانایی خیلی بالاست. خب طبعا هم الان رو تو بازی روش زوم میکنن، یعنی روش فشار میذارن، خب اونو مهار میکنن، ولی همیشه تو این لحظه ها در اومده. امیدوارم امروز هم اینجوری باشه. خدا علی پوستی کماکان حالا یه بار دیگه یک دوی عالی، یه فرصت عالی و توی دروازه و توی دروازه اولین گل تیم ملی فوتبال ما از ضربه استثنایی حمید علی دوستی شکل میگیره. از موقعی که اینجا اومدم دستم بابام گرفته ایران و من اسرائیل بازی داشت اینجا که برد ایران و اینا، دستم بابام گرفته بود ارده بود اونجا یه بچه نگاه کن وایستادم میگفتن ورزشگاه پیر امجدیه. تو بچگی من ورزشگاه پیر امجدیه. میدید چی بگم؟ یعنی ببین چه نوستالژی اینجا هستش، دیوانه کننده است. بعد این که توی شهر این واقع شده و چقدر چه فوتبالیستش چه کسایی اینجا فاجعه ای که برای اینجا داره اتفاق میفته همین اگر بدونی این فاجعه است و اون اینه که اینجا رو میخوام بکننش فروشگاه وسط شهر. فکر کن ببینین چه چیزی بوده نمیه، برای این که حسی ندارن به این، نمیدونن حس چیه، چه عشقی این تو بوده اصلا. و این باید تاریخ راجبش حرف بزنه. دقیقا فروشگاه موزه است. موزه آبا موزه موزه. متاسف این پیشکسوت ها که دارن اینجا مسابقه میان میدن اگه پول ندن در اینجا رو قفل میکنن راشون نمیدن. حمید باور کن سال قبل در رو قفل کردن، پول ما پول میدیم الان میریم اینجا بازی میکنیم. باور کردنیه؟ کسی که 50 سال تو فوتبال این مملکت بازی کرده، کاپیتان های تیم ملی بودن، امروز اگه پول ندن اینجا راشون نمیدن. جمعیتی حدود 15,000 تن شاید در این استادیوم از این مسابقه دیدن میکنه که تیم فوتبال هما فرهاد کامل، مرتضی یکه، حمید علی دوستی و فرامرز عزتی. منتخب به تهران 4، هر 4 گل علی دوستی برای منتخب تهران. فرصت داره برای مرتضی یکه، علی دوستی و ضربه دیدنی علی دوستی از کنار دروازه به آوت. امجدیه، موزه پا، زردی چمنش حاصل از امضای پاها و پایکوبی هاست. ساعتش عقربه ای از پا افتاده و سکوهایش سرد و ساکت شده. آسمانش دلتنگ از پرواز ابدی نامدارانش. امجدیه، فراموش شده، فراموش نشدنی. Thank you.
بعد از سالیان سال وقتی که قدم میزنم تو این زمین چمن که هیچ موقع چمنش سبز نمیموند و اینجا جایی بودش که همیشه وقتی که حتی زیر کشت هم میرفت و برای بازی ها شروع میشد خیلی خیلی شاید در عرض یک ماه دو ماه به زردی گراییده میشد و برای من همیشه شیرودی مثل فطر پاییزه، خیلی پاییز بهش میاد، یعنی بیشتر زمانیه که من اینجا بودم زمین زرد بود، پاییزی و این سکوهای سردشو که الان نگاه میکنم یک حافظه‌ای درون اون و خود من هستش اینجا که شاید خیلی به فراموشی سپرده شده باشه، خیلی زیاد. الان هم خب منم توی عمرم، توی پاییز عمرم هستم الان، خیلی سنخیت عجیبی داریم من و این ورزشگاه با هم. شاید خیلی از حالا گلایی که من اینجا زدم تو این دوتا دروازه که حالا خیلی خاطره انگیز هستش، یا خیلی از کسایی دیگه زدن، این هستش که اون موقع به خاطر اینکه پخش تلویزیونی نمیشد، خیلی شاید فقط در حافظه اون اندک تماشاچی که اینجا بودن اون گلا هک شده باشه و خود من و چیزی ازش نیست، یعنی یک فقدانه، یک اندوهه. واقعا این ورزشگاه هم واقعا به صحبتهای من میاد به خاطر اینکه خود این ورزشگاه فراموش شده. تمام تیمایی که اینجا توش من بازی کرده بودم این مدت تو این ورزشگاه، نه تهران جوان، نه دارایی، نه هما، جنایی که من شاید جوانیمو گذاشتم براشون، هیچ کدوم وجود ندارن الان. به خاطر همین حس غمگین که میگم بهم دست داد و این حس و این ورزشگاه مضاعف میکنه، زردی چمنش، پاییزش و خاطراتش و حتی صدای کلاغایی که اینجا میاد، شاید یک آهنگ و یک حزنی هستش از این افکار نوستالژی که به من اینجا دست داده. یاد خیلی از آدم ها اینجا میفتم، یاد آقای حجازی میفتم که واقعا چه دروازه‌بانی، یاد آقای آشتیانه میفتم که به عنوان یک آدم یک دفاع راست مدرن آورد به اینجا، یا آقای پورهیدری میفتم که اولین بازی جام تخت جمشید هم شاید 17 18 سالم بود مقابل ایشون بازی کردم. یاد خیلی، یاد ایرج دانایی فر میفتم، یاد آقای جعفر کاشانی میفتم و اینا الان نیستن و این پاییز واقعا میتونه که این حزن رو زیاد بکنه و این که اینا دور آخرشون رو اینجا برای اینکه قبل از اینکه به خاک سپرده بشن اینجا سفری کردن و خیلی غم انگیزه، خیلی. پاسخ سوال 5 سالگیم دلگرمی تمام لحظات سخت زندگیم بوده، اونی که منو به بهانه فوتبال به همه جای دنیا برد، تا زندگی، تا مرگ، اونی که همیشه موقع دویدن حس میکنم منو نگاه میکنه، به هم یاد داده زندگی و رنج همیشه با همه. اگه روی درد تمرکز کنی به رنج کشیدن ادامه میدی و اگه بر روی درسی که از اون رنج حاصل میشه تمرکز کنی شکوفا میشی.